سلام و وقتتان بخیر. به هر ساعت خبر از یک خوش آمدین. انفجار ماین در ولسوالی تخت پل ولایت کندهار یک کشته و سه زخمی به جا گذاشته است. این ماین ساعت ده پیش از چاشت امروز در مربوطات این ولسوالی هنگام منفجر شد که موتر رنجر پلیس با آن برخورد کرد. محمود اچکزای ولسوال تخت پل گفت که در این رویداد یک پلیس کشته و سه پلیس دیگر زخمی شدند. از اثر انفجار در ولسوالی بلخ ولایت بلخ یک تن کشته و دو تن دیگر زخمی شدند. شاهدان این انفجار را که ساعت 11 پیش از چاشت امروز در ساحه بندر کلفت در بازار ولسوالی بلخ رخ داد ناشی از مواد انفجاری می دانند که در یک یخچال جاسازی شده بود. اما آمر امنیت فرماندهی پلیس ولایت بلخ گفت که هنوز نوعیت انفجار مشخص نشده است. پنج هراس افکن در نتیجه عملیات دیسانت هوایی نیروهای امنیتی در کندوز بازداشت شدند. سید سروی حسینی سخنگوی فرماندهی پلیس کندوز گفت که این عملیات چه به گذشته در مربوطات روستای پنجه ولسوالی دشت ارچی انجام شد. حسینی افزود هرچند این عملیات به هدف بازداشت ولسوال نامنهاد طالبان راه اندازی شده بود، اما وی موفق شده است تا فرار کند و پنج تن از افرادش گرفتار شدند. انفجار که صبح امروز در ساحه چهارراه دهنه باغ شهر کابل رخ داد یک کشته و دو زخمی بر جا گذاشته است. حشمت سونکزای سخنگوی فرماندهی پلیس کابل گفت این انفجار ناشی از یک ماین مغناطیسی بود که در یک موتر رنجر پلیس جاسازی شده بود. وی افزود که در این رویداد راننده این موتر رنجر که یک افسر متقاعد بود کشته و یک کارمند امنیت ملی و یک غیر نظامی زخم برداشتند. پلیس ولایت تخار جسد یک نوجوان را از ولسوالی ینگی خلعه این ولایت یافته است. با گفته پلیس این نوجوان توسط افراد ناشناس و با وسیله تفنگ چرایی به قتل رسیده است. پلیس تخار همچنان از کشته شدن یک بانو از سوی خانواده همسرش در مربوطات ولسوالی بنگی این ولایت خبر داد. سنت الله تیمور سخنگوی فرماندهی پلیس تخار گفت که این بانو روز گذشته در پی لطکو به خسرش جان داده است. به گفته پلیس فرد متهم به این قتل اکنون در بازداشت پلیس به سر میبرد. با نوری مالکی نخست وزیر عراق مناطق کردنشین عراق را پایگاه خوب برای هراس افکنان میداند. آقای مالکی هشدار داده است که رهبر کردنشینان عراق از موقع استفاده کرده و خواستار اعلام حکومت مستقل است. مالکی هشدار داده که اکنون جنگجویان داعش در شهر اردبیل که در کنترل کردنشینان قرار دارد آزادانه گشت و گذار می کنند و بر ضد حکومت این کشور حملات را انجام می دهند. رهبر کردنشینان عراق چند روز پیش اعلام کرد که همه‌پرسی را به هدف خودمختاری مناطق کردنشین عراق انجام خواهد داد. از همراهیتان سپاسگزار هستم.